خب سلام، من ونس هستم و امروز میخوام یه لایبری دیگر رو بهتون معرفی کنم از استاندارد لایبری های پایتون. لایبری رندوم یه لایبری نسبتا پرکاربرده. خب همونطور که این داکیومنتشه و چند تا از متدهای لایبری رو توی این اگزمپل، یعنی بیسیک اگزمپلش در است، میخوام بهتون بگم و که حالا به درتون بخوره بیشتر باهاش آشنا بشید. صرفا ویدیو آموزش کامل اونجوری نیست. خب اولین کاری که میکنیم یه دونه ترمینال باز میکنیم و آی پایتون رو صدا میزنیم. بعد اینو میاریم این ور و اینو هم میبریم این ور، اینو میاریم اینجا. خب این رو هم من یکم بزرگ کنم که بهتر بشه. خب الان فکر کنم خوبه. اولین کاری که باید بکنیم اینه که رندوم رو صدا بزنیم. خب شما میتونید بزنین ایمپورت رندوم، ولی خب بعد باید تک تک بنویسین رندوم دات رندوم. این کار خیلی خوبی نیست. اگه بخوایم از همش استفاده کنیم، میخوایم از یک استفاده کنیم، میتونید راههای بهتری هم هست. یه جورایی from random import کن ستاره. این کار میگه که هر چیزی که تو رندوم هست رو برام بیار. راحت الان میتونیم از همش استفاده. اولین چیزی که میخوایم استفاده کنیم رندومه. خود رندوم و یه عدد رندوم میده. و خب چیزی که اینجا نوشته میبینین که کامل توضیح داده. یه عدد رندوم بزرگتر مساوی 0 تا 1، یعنی 1 نمیشه. این هیچ وقت این 1 نمیشه. و هر بار که من استفاده کنم یه عدد رندوم اینجوری بهم میده و میتونم استفاده متنوع کنم. مثلا پاک میکنم. بعدی یونیفرم یکم بالتره یه جورایی. چی کار میکنه؟ ما میزنیم یونیفرم و یه بازه بهش میدیم. بازه‌ای که بهش میدیم بازه اشاریه، یعنی خودش اشاری میاره. این 2.5 تا 10 رو داده. من 1.5 تا مثلا 3.5 میارم. مثلا خوبه. و هر بار که اینو میزنیم یه عدد رندوم میده توی این بازه. و فهمیدیم که الان چجوریه. بعدی که به نظر من پرکاربردش، یکی از پرکاربردترین متدهاش همینه، رند رنج میتونی بهش یه عدد بدی و تا یکی از 0 تا یکی قبل از اون عدد میتونه براتون بگه. مثلا خودش 10 رو داده، ما تا 5 مثلا بگیم. و هر بار این اجرا کنیم یه عدد از 0 تا 4 رو میگه، یکی قبل درش. یه حالت دیگه رند رنج اینه که من یه بازه براش تعیین کنم. مثلا بگم از 5 تا 10 و یه عدد رندوم توی این بازه میده. یه حالت سوم هم داره که میتونیم بزنیم رند رنج، مثلا از 0 بگو تا مثلا 10 رو میزنم که کامل متوجه بشید.
حالا 10 هم نه چون یکی کمترش میاد تا 11 که خود 10 هم بتونیم نگاه کنیم. بعد یه عدد سوم هم داره، اینجا نمونهش رو میبینیم. این عدد سوم 2 داده، ما هم 2 میدیم. حالا شما تو هر عددی بدیم و این میاد چیکار میکنه؟ میاد یه عدد رندوم توی رنج 0 تا 10 که بخش پذیره برای 2. حالا نگاه کنید 4 بخش پذیره برای 2، 8 هست، 10 هست، 6 هم هست، فقط 0 هم داد، فقط مونده خود 2. خود 2 هم بده. الان میبینید که خود 2 هم داد. این یکی از تریک های این رنج. خب بعدی چویسه. این چویسه که به نظر من اینم یکی از پرکاربرداشه. بعد من کافی بنویسم چویس و یه لیست براش تعریف کنم. حالا این لیست اون میتونه استرینگ باشه و یا عدد هم بهش باشه، یعنی اینکه ما یه تعداد عدد، این دیگه بازه نیست، یه عدد مثلا 2 6 7 میاد بین 2 6 7 یکیشو رندوم مثلا میگه 7 میگه 6 یا میگه 2، مابینشو نمیگه، خود اون عدده. یا میتونید یه استرینگ بدید، مثلا من ونس رو میدم، علی رو میدم و نیما و سارا و آخر کنم مثلا یه عدد بدیم، مثلا 22 و آره دیگه شروع میکنه بین این آبجکت هایی که ما داشتیم که حالا آبجکت هم درست نیست، اصطلاح درست نیست اینجا بگیم، توی این لیست که ما براش تعریف کردیم اینها رو میگه. حالا آبجکت هم جوره درست همین خیلی مهم نیست، یکیشو رندوم به همون برمیگردونه. به نظر من چویس و رند رنج پرکاربردتریناش هستن، ولی خب میبینید که یه تعداد دیگه هم داره اینجا و خب خیلی لایبری طولانی میتونه باشه. یعنی اگه بخوایم حالت آموزشی بهش نگاه کنیم، مثلا که اون پرکاربرداش بگم تا جایی که با لایبری آشنا بشین، داکیومنتشو بخونین و خیلی از اینا رو یاد میگیرید به نظر من و بکنم تا همینجا کافیه. من ونس بودم و خوشحالم که این ویدیو رو دیدید و همین.